سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خیلی خوش اومدید. ما اینجا روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی خدمتتون هستیم و امروز من قصد دارم که چیزکیک شکلاتی کاپشاپی رو خدمتتون آموزش بدم. بزنیم بریم سراغ تهیه این خوشمزه شکلاتی. خب مواد لازم: شکلات تخته 200 گرم برای داخل کرمش و شکلات تخته 50 گرم برای قسمت بیسکویتی. بیسکویت پتیبور 300 گرم یا همون یه بسته. پنیر خامی 200 گرم و کره 250 گرم. 1/3 فنجان شیر. پودر کاکائو 5 قاشق غذاخوری و پودر ژلاتین 1 قاشق غذاخوری و پودر گردو به مقدار لازم برای تزیین و همینطور پودر شکلات برای تزیین به مقدار لازم. الان میریم سراغ تهیهش. بیسکویت هایی که داشتیم رو من توی قصاص میریزم و خوردشون میکنم. شما میتونید با گوشتکوب هم این کار رو انجام بدید. به این ترتیب که در اومده کاملا خورد شده و ما الان این رو با پودر کاکائومون ترکیب میکنیم. یادتون باشه گفتم 5 قاشق غذاخوری پودر کاکائو داریم. ما الان اینجا 3 قاشقش رو فقط استفاده میکنیم. 2 قاشق دیگه برای کرممون هستش. الان اینا رو خوب میکس میکنیم و بعد کره‌ای که داشتیم رو ذوب میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. همچنین ما شکلات تخته‌ای داشتیم. شکلات تخته‌ای رو هم همینطور ذوب میکنیم. من این کار رو برای اینکه ساعت کار بیشتر بشه تو ماکروفر انجام میدم. الان کره رو حدود 150 گرم به موادم اضافه میکنم و میکسش میکنم و بعد شکلاتم رو که بله در واقع داشتم توی ماکروفر اینو رو ذوب کردم و به موادم اضافه میکنم و در نهایت بعد از هم زدن نتیجه کار این میشه که میبینید کاملا یه بیسکویت خیس رو داریم که کاملا با کره و پودر کاکائو ترکیب شده. الان میریم سراغ قالبمون. میتونیم کف قالب رو کامل چرب بکنیم و این دسر رو بریزیم یا اینکه از این کاغذ روغنی ها استفاده کنیم. من به شکل قالبم برشش دادم و چسب زدم و قصد دارم از این استفاده بکنم که راحت هم جدا بشه. شما حالا میتونید چرب هم بکنید. حالا موادم رو میریزم، مواد بیسکویتی داخل این قالب و کاملا یک نواخت تهش پخش میکنم و بعد کاملا محکم فشار میدم با قاشق و سعی میکنم اینو کاملا متراکمش بکنم و خیلی به هم فشرده بشه و یه سطح کاملا صافی رو داشته باشیم. و خیلی مهمه که این دسر به این ترتیب کفش کاملا متراکم بشه که بعدا مشکل ایجاد نکنه. میذاریم داخل یخچال به مدت 2 ساعت. الان میریم سراغ تهیه شکلاتمون. 200 گرم شکلات تخته‌ای داشتیم و همینطور بقیه کرمون بود که حدود 100 گرم از همون کره باقی مونده بود. 150 گرم استفاده کرده بودیم و الان پودر کاکائو هم داشتیم که الان 3 قاشقش رو استفاده کرده بودیم. الان 2 قاشق مونده. میریزیم داخل ظرفمون 2 قاشقش رو و بعد کره رو ذوب میکنیم و به ترکیبمون اضافه میکنیم. الان نوبت شکلات تخته‌ایمونه که اون هم به موادمون اضافه میکنیم الان و بعد خوب میکسشون میکنیم و نتیجه میشه این کرم بسیار خوش رنگمون. یه کنار میذاریم تا خودش رو بگیره و میریم سراغ تهیه ژلاتینمون. ما پودر ژلاتین رو داخل آب میریزیم. حدود چند قاشق آب، حد مثلا 5-6 قاشق آب باشه کافیه. داخلش میریزیم و خوب هم میزنیم. بعد آماده شدن یک کنار میذاریم و داخل یه ظرف دیگه ما
پنیر خامه‌ای داشتیم میریزیم و با همزن خوب اینو هم میزنیم تا حجم بگیره. حتما سعی کنید که پنیر خامه‌ایتون رو با همزن خیلی خوب هم بزنید و این کار توی کیفیت کارتون، توی کیفیت چیزکیک خیلی تاثیر داره. حالا که به این حالت در اومد پنیر خامه‌ایمون، شیر رو بهش اضافه میکنیم و بعد اون شکلاتی رو که از قبل آماده کرده بودیم به ترکیبمون اضافه میکنیم و نهایتا همه مواد رو با همزن هم میزنیم و یه مقدار به این کارمون ادامه میدیم تا کاملا یه ترکیب یک نواختی رو داشته باشیم. بعد چند دقیقه هم زدن میبینید که چقدر ترکیب جالبی به دست اومده. کاملا ترکیب یک نواخته. ما الان ژلاتینی رو که از قبل آماده کرده بودیم به این ترکیب اضافه میکنیم و دوباره همش میزنیم با میکسر. منتها چون یه مقدار آبکی شده سطحش، من سعی میکنم خیلی آروم این کار رو انجام بدم که مواد به بیرون نپاشه. حالا یه چند دقیقه هم اینو باز با ژلاتینش هم میزنیم که کاملا یک نواخت بشه و بعد آماده بشه که بره روی مایه بیسکویتمون. اون رو هم که قبلا توی یخچال گذاشتیم و سفت شده، حالا از یخچال میتونیم بیرون بیاریم بعد 2 ساعت و این ترکیبمون رو میتونیم بهش اضافه بکنیم. الان آماده شده و قراره که بره روی بیسکویتمون. من اینو کاملا یک نواخت پخشش میکنم و میذاریم داخل یخچال به مدت 8 ساعت تا کامل خودش رو بگیره و چیزکیکمون در واقع آماده سرو بشه. الان من اینو در آوردم از یخچال و با چاقو یه ردی میندازم تا راحت‌تر این جدا بشه و بعد با قیچی اطرافش رو برش دادم و تزیینش کردم و نهایت نتیجه کار این میشه که میبینید بسیار زیبا و خوش آب و رنگ. ما در واقع میتونیم به نحوهای مختلف اینو تزیین بکنیم. من پودر گردو دورش ریختم و روش شکلات تخته‌ای خرد شده ریختم و با توت فرنگی تزیینش کردم. اینو تقدیمش میکنم به شما عزیزان. امیدوارم که از برنامه امروز لذت برده باشین و این خوشمزه رو تهیه بکنید و با نحوهای مختلف اینو تزیینش بکنید و حالش رو ببرید. بسیار بسیار خوشمزه و مجلسیه. دوستان اگه برنامه امروز رو پسندیدید لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید. شما را به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.